خیلی از شما گفتین که چطوری تامنیل ماینکرافتی برای ویدیو میسازم و اونم بدون هیچ گوشی کارمندی و هیچ چیز ابزاری ساده ای. قراره تو این ویدیو به شما نشون بدم که چطوری بک‌گراند ماینکرافتی بسازید بدون نیاز به پیدا کردنش خودتون دستساز بسازید. تو این ویدیو قراره بهت آموزش بدم. بابت شما به دو تا مود نیازم برای این کار که یکیش اینه و یکیش هم اینه. این دو تا مود شما میزنید روی قسم اکسپریمنتس میزنید، اینا رو فعال میکنید، بریم داخل ورد و برای شما نشون میده که چطوری بک‌گراند دستساز بسازید. 6.5 hours later. خب بچه‌ها شما وقتی که زدین بریم با هم بسازیم ببینیم بک‌گراند ماینکرافت چطور میسازه. شما یک جایی تو ماینکرافت پیدا میکنید، یک بایوم، یک استراکچری که مد نظرتون برای بک‌گراند. مثلا من اینجا رو انتخاب کردم و میخوام اینجا یه دونه بک‌گراند بسازم. اینجا رو مثلا من اینجور تمیز میکنم و اون مود که اضافه کردم را بهتون نگاه کنید اینه که میتونید تاچ کلا همه چی رو بردارید. بچه‌ها شما میای اینجا اینو میزنید که نامری بشه، میام این تو قسمت ستینگ، میریم تو قسمت ویدیو، میرم اینجا میریم تو قسمت FOV رو کم میکنیم به حدی که بتونیم یه دونه ازش بک‌گراند بسازیم. مثلا من روی 50 گذاشتم. خب بچه‌ها شما وقتی که تنظیم کردین از صفحه گوشتون عکس میگیرید و وقتی که این کارو کردی بریم واسه قدم بعدی که روش رنگ و این چیزا بزنیم که خوشگل‌تر بشه. خب بچه‌ها شما به برنامه Abyss Paint X نیاز دارین که این برنامه میتونید از مایکت با سرچ کردن ازش دانلود کنید و برین استفاده کنید. اینجا روی این میزنید که اینجا شما پروژه هایی که شما انجام میدید رو نشون میده. اینجا به اضافه میزنید و میزان اندازه اون تامنیل رو اینجا اضافه میکنید که اگه روی این بزنید مال اولی رو 1920 بزنید و این یوکا 1080. وقتی این کار کردیم به همین شکل در میاد. اینجا اوکی رو میزنید و برای شما صفحه آماده میشه. خب بریم واسه قدم بعدی ببینیم چطوری میتونیم از ابر اینجا چیز اضافه کنیم. میایید تو این قسمت اینجا میایید چند لایه میتونید اضافه کنید که اینجا همین لایه اولی اینجا ایمپورت پیکچر رو میزنید و اون بک‌گراند انتخاب میکنید. همون بک‌گراند همینه بچه‌ها. این بک‌گراند شما برمیدارید که عکس گرفتین از صفحه گوشتون و اینجا میتونید با زوم کردن یکم بزرگش کنید و جاشو تنظیم کنید. وقتی که جاشو تنظیم میکنید میایم اینجا اوکی رو میزنیم، این تیکر میزنیم، اینجا کنکل رو میزنیم. میبینید که بچه الان درست شد. بریم واسه قدم بعدی. قدم بعدی که این آبی ها رو از اونجا بردارید و جاشو با ابر جا بگیریم. خب شما میرید اینجا میزنید روی ماجیک این ویند میزنید، یه دونه قلمی که میزنید روش اینجا رو پاک میکنه. روی این آبی ها بزنید و میبینید که بله اینجا رو میتونید الان حذف کنید. شما اون جاهای آبی رو تو بک‌گراند پیدا کنید. مثلا من اینجا رو هم این قسمت آبی ها رو اینجوری بزنید روش و اینجا همه این کار رو انجام میدید. خب میایم اینجا حتی اینجا رو مثلا بزنید تا پاک بشه. میای اینجا رو مثلا میزنم به همچین شکل، اینجا رو هم میزنم. خب وقتی این کارو کردیم همه این کارو کردیم. خب الان یک جای نمونه و یکی هم اینجاست، این هم میزنم. خب وقتی این کارو کردیم میایم اینجا و میایم تو این قسمت و اینجا اینو میزنید. وقتی بزنید میبینید که سفید شد. خب الان اینجا اینو میزنید، اینجا اینو میزنید و اینجا جابجاش میکنید همونی که پاک کردیم. اونجا کوچیکو میندازیم بیرون و تیکو میزنید و الان کلا پاک شد. این مورد از این قدم بریم واسه قدم بعدی که چطوری میشه روش از اون ابرا گذاشت. میرین تو یک لایه دیگه و دوباره هم ایمپورت رو میزنید. خب بچه‌ها یه دونه ابر برای خودتون پیدا میکنید از اون پکایی که براتون میفرستم. اینجا تنظیمش میکنید که خیلی خوشگل و جذاب بشه. اوکی رو میزنید و کنکل رو میزنید. میگه بله خوب اینجا انداختمش لایه پایینی و میتونید به همچین شکلی بسازیدش. نگاه کنید اینجا چند تا لایه خودش اضافه میکنه که این لایه به لایه روش بندازید. خب بریم واسه لایه بعدی که اینجا روش افکت بندازیم. روی FX عکس بزنید و اینجا روی این بزنید و دوباره اگه روش بزنید و شما منوش باز میشه که اینجا میزان نوردهش و سچوریشنش رو نشون میده. این میزان نوری که روش میزنید اینجا هم میزان اون شفافیتشه که خودتون تنظیم میکنید که شما وقتی که تنظیم کردی خب بچه‌ها تموم شد. به همین شکلی من تنظیم کردم رنگشو و خیلی خوشگل و جذاب شد و میتونید به سریع خودت انجام بدین. خب روی این مداد اینجا میزنید میرین تو پایین و اینجا روی این خط میزنید لاین. وقتی که بزنید اینجا خودتون میتونید روی مداد بزنید اینجا خط اینجوری بسازید. این اگه اینجا کم کنید روش اینجوری بزنید میتونید روش خط بندازید و
یکم خوشگل ترش کنید بک‌گراندتون رو. خب وقتی که من این کار میکنم به همون چیزی که روی درخت همین کار انجام دادم، خیلی خوشگل زیبا شد و الان میتونید بک‌گراندتون آماده هست. و اینجا هم اینو بزنید به همین شکلی خیلی خوب و خفن شد. اینجا روی سیو ایمیج میزنید و اینجا روی اوکی میزنید. وقتی این اوکی میزنید برای شما سیو شد و این بود از ساخت بک‌گراند مایکرافتی.